چی گیرت اومد؟ چی گیرت اومد همه چی معذب گرفتی؟ بهم بگو چی گیرت اومد همه چی معذب گرفتی؟ آیسان فکرشم نمیکردم. پس به چی فکر کردی؟ به چی فکر کرده بودی؟ بگو به چی فکر کرده بودی؟ اگه نمیتونی از اون دختره دست بکشی پس باید از این خونه و هر چی که توشه هم دست بکشی و هر چه زودتر بری. خیلی وقت از خونت دست کشیدم. منتظر بودم ببینمتون و خونتون رو اینجا بریزم. यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है حامد میگم چی کار داری انجام میدی؟ هیچ کار. حامد آقا قباد از غم دخترش دق کرد و رفت زیر یه خروار خاک. خونه‌ای که تا دیروز توش بزم و شادی بوده الان همه جا شمع روشنه و سیاه پوش شدن. آیسانم چقدر سیاه بخته. این دختر حتی نتونست صورت باباشو برای آخرین بار ببینه. اگه یه ذره هم حدس میزدم که اینقدر زود قرار از لونشون بیرون بیان امروز با پای خودشون بر نمیگشتن. چرت و پرت نگو. همین الانشم به خاطر تو کل فامیل آبروم رفته. دیگه چی میخوای؟ میخوای نابود شه؟ من حس میکنم ما مسئول مرگ آقا قباد بودیم. اگه من آیسانو برای تو انتخاب نمیکردم الان سبام انقدر زود بیوه نشده بود. حالا الان که نه، آخرش که میشد. برنامه هاشونو ریخته بودم. وقتی همه اینا رو میدونستی دیگه چرا این کارو کردی ها؟ چرا آتیش به بار آوردی؟ میدونی که الانم اونا با هم دیگه عقد کردن. من این عقدو قبول ندارم. اون دوتا رو هم نمیتونم ببخشم. شما اصلا چی میخوای؟ همه این اتفاقایی که افتاده و این بی‌انصافی‌ها رو فراموش کنم؟ اونا رو نمیبخشم. نه، به این راحتی‌ها نمیبخشمشون. مثلا میخوای چی کار کنی؟ بکشیشون؟ اگه مجبور بشم آره میکشم. این دیوونه ها حرف نزن پسر جون. این لجباز دیوونه خیلی کار ازش برمیاد که انجام بده. منم کاریو میکنم که فکر میکنم درسته. عارف تلفنش خاموشه. تو ازش پرسیدی داره کجا میره؟ ازش پرسیدم ولی نگفت. تفنگم با خودش برد. از این میترسم که اگه اون دوتا بکشنش من چی کار باید بکنم؟ حامد خون جلو چشاشو گرفته و همه اینا به خاطر اون آیسانه. دارم بهتون میگم اگه آیسان باعث بشه حامد کاری بکنه من یکی ولش نمیکنم. اون بیچاره دیگه چی براش مونده که تو هم ولش نمی کنی؟ دست از سرش بردار. این همه اتفاق وحشتناک برامون افتاده بعد شما هنوز به فکر دخترتونی. نمیبینین جون شوهر من در خطره؟ حامد پسر ناتنی شماست نه؟ یا فقط آیسان دختر تنیتونه که بابا رو فرستاد سینه قبرستون و الانم میخواد جون شوهر منو بگیره؟ آخه من چقدر بدبختم. شوهرم که رفت. الانم که بچه‌ام شدن دشمن جون هم دیگه. که چی بشه؟ همش به خاطر دلسوزیاتونه که آیسان با آبروی هممون بازی کرد. بابا که رفت الانم نوبت حامده. من تا اینجاشم فکر کردم که اگه حامد چیزی بشه من
میدونستم الان هر دوتون اینجایی. منتظر بودم ببینمتون و خونتون رو اینجا بریزم. این هیچ تقصیری نداره. من مقصرم. همش تقصیر توه. برای اینکه از وقتی اومدی تو زندگیمون رو نابود کردی. قاتل بابام تویی. به خاطر عشقم مجبور بودم. من خیلی از این اتفاق خفش. جبران شرمندگیت اینه که اول دستمو به خون تو آلوده کنم. هر دوتون شانس آوردید، ولی کارم تموم نشده. چی گیرت اومد؟ چی گیرت اومد؟ همه چی معذب گرفتی؟ بهم بگو چی گیرت اومد؟ همه چی معذب گرفتی؟ آیسان فکرشم نمی‌کردم. پس به چی فکر کردی؟ به چی فکر کرده بودی؟ بگو به چی فکر کرده بودی؟ باور کن منم خیلی ناراحتم. تو دروغ میگی. من دروغ نمیگم. اگه یه ذره هم حواست به من بود این کاری که کردی و 100 سال سیاه سمتشم نمیرفتی. همچین کارایی رو نمیکردی. تو نباید به من دست بزنی. دیدی چی به سر بابام اومد؟ شروین خودخواهی و لجبازی تو برنده شد، ولی تو این بازی مسخرت من بابام از دست دادم. شروین تو بازی عشق بابام از دست دادم. بابا حامد کجا رفته بودی؟ من که داشتم سکته میکردم. رفتم جون هر دوشونو بگیرم، ولی شانس آوردن که نجات پیدا کردن. خدا رو شکر میکنم که تو چیزی نشده حامد. حامد چرا به این فکر نمی کنی که تو دیگه خواهری نداری؟ نمیتونم اینطوری فکر کنم مامان. تا وقتی با دستای خودم حقشونو کف دستشون نذارم همش خودمو میخورم که چطوری تونستم بابامو ازم بگیرن.
رفتن قبادو اینجوری نوشته بودن، ولی کاری که تو داری میکنی کاملا غلطه. حالا غلط. تا وقتی اون دوتا زنده‌ان من آروم نمیگیرم. باشه، آروم نگیر. اینو بردار. این چه کاریه میکنی؟ شال مادر بیوتو بردار و برو از اینجا. من خودم میفهمم که برای تو مادرت هیچ اهمیتی نداره. دخترم که دیگه تموم شد و رفت. بابات که ما رو گذاشت و رفت. تو هم میخوای بری اونا رو بکشی؟ پس یه کاری بکن. اول منو اینو بکش. میخوای ما رو به کی بسپاری و بری؟ اصلا فکرشو کردی؟ آخه برای چی متوجه نیستی ماما؟ نمیتونم تحمل کنم اونا ما رو به این روز انداختن خودشون خوشن. هنوز انقدر بی غیرت و بزدل نشدم. ببین که آخر جونشونو میگیرم. اونو فراموشش کن. فراموشش کن. اون دیگه مرده. الان دیگه هیچ نسبتی با همون نداره. بعد از رفتن بابات دیگه طاقت ندارم که تو رو از دست بدم. من هیچیم نمیشه، شما نگران نباش. نه، باید به من قول بدی که هیچ کاری نمی کنی. حامد، جون منو قسم بخور که هیچ کاری نمی کنی. حامد قسم بخور دیگه. آخه ما دوتا به جز تو دیگه کیو داریم؟ خواهش میکنم. چی گیرت اومد؟ چی گیرت اومد؟ همه چی معذب گرفتی؟ بهم بگو چی گیرت اومد؟ همه چی معذب گرفتی؟ آیسان فکرشم نمیکردم. پس به چی فکر کردی؟ به چی فکر کرده بودی؟ بگو به چی فکر کرده بودی؟ باور کن منم خیلی ناراحتم. تو دروغ میگی. من دروغ نمیگم. اگه یه ذره هم حواست به من بود این کاری که کردی و 100 سال سیاه سمتشم نمیرفتی. همچین کارایی رو نمیکردی. تو نباید به من دست بزنی. دیدی چی به سر بابام اومد؟ شروین، خودخواهی و لجبازی تو برنده شد، ولی تو این بازی مسخرت من بابام از دست دادم. شروین، تو بازی عشق بابام از دست دادم. بابا بگو عشقت بهم چی داد؟
این نتیجه عشقته. تو چی فکر کردی؟ به خاطر این عشقت کل عمرمو پیشت میمونم؟ نه شروین، تو منو از دست دادی. آره درست میگفتی، کاملا درست میگفتی که هیچ وقت نمیذاری مال کسی بشم. هیچ وقت نمیذاری مال کسی بشم. من الانم مال تو نشدم. اینقدر ازت متنفر شدم که همه لحظات عمر تو قراره توی نفرت من بسوزی. عشقاره، تو منو مجبورم کردی ازت متنفر بشم اینقدر که دلم میخواد این خونه رو سرت خراب کنم. اسمم آیسا نیست که این کارو نکنم. تو چی کار کردی شروین؟ همه چی با ازم گرفتی شروین. بابام رفت دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. همه چی تمام شد. تو همه چی ازم گرفتی شروین. همه چیو گرفتی. چی شد؟ بابا حامد، خدا رو شکر که برگشتی. چه بلایی از سرم گذشت با اون عصبانیتی که تو رفتی. من خیلی ترسیدم به خاطر اونا من تو رو از دست بدم. باید قول مامان عملی کنم. به خودم فهموندم هیچ خواهری ندارم. اگرم داشتم امروز دیگه اون برام مرده. خوب شد خودت مردی آیسان، وگرنه اینجوری که زندگیمو سیاه کردی خودم حسابتو میرسیدم و میکشتمت آیسان. خدایا شکرت. نمیخواد به من نگاه کنی، ولی لطفاً یه چیزی بخور. از صبح چی نخوردی؟ به هم زهر بده بخورم. نمیخوام زنده باشم. آیسان باور کن من هر کاری کردم فقط برای حفظ عشق بینمون کردم. دیگه باید چی کار میکردم؟ عشق؟ از کدوم عشق حرف میزنی؟ همونی که من از خونم بیرون کرد و آواره شدم.
یا هم داری اون عشقی رو میگی که به خاطرش دیگه نمیتونم تو چشم خانوادم نگاه کنم؟ نیت بدی نداشتم. دیوونت شدم، مخ عاشقت شدم. تو برات سوء تفاهم شده. چندین بار جلوی خانوادت گفتم که میخوامت، ولی همینجوری حرفمو گوش نمیدادن. اونا مجبورم کردن که همچین تصمیمی بگیرم. قرار عروسیت با عارفو گذاشتن، خودت هم گوشیتو جواب نمیدادی. اصلا طاقت نداشتم ببینم مال یکی دیگه شدی. تحملشو نداشتم. آخه چطور با یکی دیگه میدیدمت؟ نمیتونستی تحمل کنی؟ واسه همین من از خانوادم گرفتی؟ مجبورشون کردی فکر کنن باهات فرار کردم. فکر کردی اینطوری خوشبخت میشی؟ اونا اشتباه فکر میکنن. رفتم راستشو بهشون بگم، ولی مگه گوش میدن؟ رفتم همینا رو براشون توضیح بدم. میخواستی چی بهشون بگی شروین؟ تو خودت با عشقت منو فریب دادی و جلو اومدی. به جای اینکه عشقتو فدا کنی، تصمیم گرفتی این عشقو به زور به دست بیاری. تو من از عشقت ناامید کردی شروین. خیلی به عشقت افتخار میکردم، ولی همونو به پاهام زنجیر کردی. یکم فرصت بده، همه چی رو درست میکنم. چی رو میخوای درست کنی؟ میتونی آبروی ریخته شدم رو جمع کنی؟ تهمتی که به هم زدن که باهات فرار کردم و میتونی پاک کنی؟ باشه، اینو بگو. میتونی بابامو به هم برگردونی؟ از اینجا برو. نمیتونی هیچ کاری بکنی. وقتی به صورتت نگاه میکنم، قاتل بابامو جلوم میبینم. از اینجا برو! دور شو! چرا ماتت برده؟ گفتم برو! برو! यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. همچین اتفاق وحشتناکی افتاده. خواهر خودت بگو ما چی کار کنیم؟ ما چی کار کنیم؟ نه؟ سوال من اینه که اگه شما جای ما بودی چی کار میکردی؟ نصیر جان، من چی میتونم بگم؟ خودم خیلی شرمنده‌تونم. راستش هیچ وقت فکرشم نمی کردم که پسر حرف گوش کنه من اسیر عشق یه دختر معمولی و پاپتی بشه و باعث ننگ خونواده و ناموسش بشه و باعث عذابمون بشه. ببین خواهر، الان دیگه وقت فکر میکردم و فکر نمیکردم نیست. ما به امید شما بودیم که خودت همه چی رو درست کنی. به شروین میفهمونی، ولی با این چیزی که دیدیم دیگه حرفتون حرف نیستش. من خودم هم نمیدونم که اصلا از شماها به چه زبونی عذرخواهی بکنم. عذرخواهی؟ عذرخواهی چه فایده‌ای داره خواهر؟ به خاطر شروین با آینده دو دختر من بازی شده. نیلو که از اونور همش داره زار میزنه. اصلا تصورش هم نمی کنی. تازه این دومین باریه که اینطوری شده.
هنوز آبروریزی قبلی جمع نشده که شروین بازی همچین کاری کرده. آخه به مردم چی بگیم؟ وقتی بفهمن که نیلو قرار بوده عروس بشه و شروین رفته یه دختر دیگر رو دزدیده آورده، چطوری جلوی حرف مردم رو بگیرم؟ آخه چطوری بچه‌هامو راضی کنم؟ فرح اون تا الان گوشیش خاموش مونده. از دیشبم خونه نیومده. شروین بیاد خونه یا زنگ بزنه بعد میتونم حسابشو برسم. ولی دلم میگه که اینا همش دروغه، تهمت، افتراست. پسرم نمیتونه همچین کاری رو بکنه. بعدم بلفرس اگه همچین کاری هم کرده باشه همش تقصیر اون دختره است. وقتی یه دختری که عروس شده بره تو مخ یه پسر، خب پسر میخواد چی کار بکنه؟ بذارین شروین بیاد، من باهاش حرف میزنم. بهت بگم نصیر، تربیت من اینقدر آبکی نیست که پسرم بره همچین کاری بکنه. بابا خواهر، تو روز عروسی اون دختره رو آورده بود خونه، با این وجود داری اینطوری حرف میزنی؟ ببین نصیر، پسر خوشقد و بالای من الانشم کل دخترای شهر خاطر خواهشن. بعدم وضع مالیش، شخصیتی که داره، اون دختره رو مجبور به همچین کاری کرده. خودت که میدونی دخترای این دوره چشمشون به همین چیزاست دیگه. الان رضای منو ببین، برای ازدواج با نیروانا لحظه شماری داره میکنه. شروینم همینطوره. مطمئنم که اون دختره به این روز انداختتش. وایستا شروین، از دیشب کجا بودی؟ پیش آیسان. پس یعنی خانواده اون دختره داشتن بهمون راستشو میگفتن که عروسیشو ول کرده و با تو فرار کرده. کوچکترین حرف زشتی رو در مورد آیسان تحمل نمی کنم. چیو تحمل نمی کنی؟ میخوای بشینم اینجا و برات قصه بخورم؟ که پسری که به اخلاق و نجابتش قسم میخوردم همیشه از عشق یه دختر اینقدر دیوونه شده که روز عروسیش رفته دزدیدتش؟ خب کی مجبورم کرد؟ شماها همتون منو مجبورم کردین. شماها لج کردین که من باید با نیلو ازدواج کنم. من که گفتم به جز آیسان با هیچ کس نمیتونم ازدواج کنم. آره تو گفته بودی، ولی من تا قیامت نمیذارم همین اتفاقی بیفته. این اتفاق افتاده مامان. دیگه الان خواستن یا نخواستن شما برام فرقی نداره. منظورت از این حرف چیه؟ من با آیسان عقد کردم. اون الان زنمه. تو اصلا حواست هست؟ چی داری میگی تو؟ من الان قشنگ هوش و حواسم سر جاشه مامان. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که تو بتونی اینقدر خودخواه باشی شروین. تو فقط به فکر خودت بودی، اصلا به فکر ماها نبودی، به فکر برادر کوچیکترت نبودی. تو باید شرم کنی شروین. چرا یاد تو باشم؟ خودت به هیچ کدوم از خواسته های من احترام گذاشتی؟ هیچ کس به من فکر کرد که من چی میخوام؟ همه فقط تو سرشون این بود که شروین باید با نیلو ازدواج بکنه. تو هم فکر کردی من باید با جناقت بشم؟ آخه من کی همچین چیزی رو گفتم؟ اصلا زنگ بزنید به نیلو بپرسید من کی همچین قولی بهش دادم مامان. همچین برنامه‌ای نبوده. از اولش هم دلم پیش آیسان بود. میخواستم با آیسان ازدواج کنم. شماها کار خودتونو کردین، منم کار خودمو کردم. پس یادت رفته شروین که تو این خونه فقط حرف منه. اینجا همونی میشه که من میخوام. اون غلطی که کردی و دختره رو عقدش کردی، همین الان باید درستش کنی و طلاقشو بدی. محاله همچین کاری بکنم. تا وقتی زنده هم غیر ممکنه. باشه، اگه نمیتونی از اون دختره دست بکشی، پس باید از این خونه و هر چی که توشه هم دست بکشی و هر چه زودتر بری. خیلی وقت از خونت دست کشیدم. واسه چند لحظه اومدم اینجا. یه کار واجب دارم، بعد میرم.
اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید. बना दे जो दीवाना इश्क है